در جوانی پدری خویش نمی فهمیدم. بارها از سخن تیز پدر رنجیدم. آنچه می خواست دلم کار نمی بردم عقل. حال را مسئله را هیچ نمی سنجیدم. ناروا کرده پنهان ز پدر بسیار است. ناروا چیست، روا چیست نمی پرسیدم. با گذشت همه این وقت دیگر فهمیدم. باید از هر چی پدر گفت نمی رنجیدم. پیش از اصلاح غلطهای غزل بنشستن روی تحریر خودم نیز کمی کوشیدم. شکر امروز من از مصلحتش برخوردار، هرچی را گفت پدر سهو رها گردیدم. تا رسیدن به دل روشنی از تاریکی، پشت من هست دعای پدر خورشیدم.